از دل سادگی یک طعم فراموش ناشدنی. بیاین با هم یک کلچه خرمایی خوشمزه آماده کنیم. 2 تا تخم مرغ نیاز داریم. 1 گیلاس شکر یا بوره اضافه میکنیم. 2 تا را با هم خوب درست مخلوط میکنیم تا یک دست شود. نیم گیلاس شیر اضافه میکنیم و نیم گیلاس روغن. برای 5 دقیقه مخلوط میکنیم. برای حمایت از ما لطفا کانال ما را سبسکراب کنین و زنگوله را فشار بدین تا از جدیدترین ویدیوهای ما بخبر شوین. 1 قاشق نمک، نیم قاشق خرمایی، نیم قاشق پودر کیک یا بیکینگ پودر، نیم قاشق پلی یا سودا اضافه میکنیم. برای 5 دقیقه مخلوط میکنیم. 5 گیلاس آرد ضرورت داریم. در نخست ما 2 گیلاس آرد را اضافه میکنیم. باز به تدریج 3 گیلاس آرد دیگر هم اضافه میکنیم. برای مدت 30 الی 40 دقیقه با دست خوب درست خمیر را وزن می دهیم. هر قدر که بیشتر با دست وزن بدین همه قدر روز ما خوشمزه می آید. با مدت 2 الی 3 ساعت خمیر استراحت میدیم تا خوب سایی برسد. 15 الی 20 عدد خرما نیاز داریم. خسته‌های خرما را جدا میکنیم. بعد خمیر را با کل لگک‌های خرد خرد تقسیم میکنیم. خرما را داخل خمیر میگذاریم و بسته میکنیم. شما هر قسمی که دوست داشتین میتونین کلچه‌هایتان را دیزاین بدین. اگر از ویدیو خوشتان آمد حتما لایک کنید و اگر نظری و سوالی داشتین حتما در قسمت کامنت بنویسید. منتظر نظریات شما هستم. دوست دارین در ویدیو بعدی کدام غذا یا شیرینی بر شما آماده کنم؟ حتما در قسمت کامنت بنویسید. و مدت نیم ساعت در داش در حرارت خیلی کم میگذاریم تا پخته شود. اگر تا این قسمت ویدیو را دیدین و سبسکرایب نکردین انصاف نیست. همین حالا سبسکرایب کنین و زنگوله را فشار بدین تا از جدیدترین ویدیوهای ما باخبر شوین. در ویدیو بعدی منتظرتان هستم.